7 کاری که زنها توی بستر انجام میدن و مردها متنفرن. کارهایی که مردها توی بستر دوست ندارن شما انجام بدی، اما بهتون نمیگن یا میگن و شما گوش شنوا نداری. یه موقع هم با ایما و اشاره نشون میدن که دوست ندارن این رفتارا رو، ولی متاسفانه شما به این ایما و اشاره توجه نمیکنی. یعنی نصف اون وقتی که به شما اشاره میکنن که خانم بریم خرید، شما سریع اون ایما و اشاره رو هوا شکارش میکنی. اینجا هم یه ذره توجه داشته باشی، یه ذره از درد دل این آقایون کم میشه. حالا اینا که بماند، ایما و اشاره رو نمیگیری که بماند، گاهن در حسرت یه بار درخواست زن میمونن. خانم‌ها آویزه گوششون بکنن که وقتی که شما میری با آقا درخواست رابطه میدی، بهش احساس قدرت و کنترل بیشتری رو میدی، بهش احساس خودپسندی و جذابیت و مقبولیت میدی. اون وقتی که کمتر تحت فشاره، حساسیت و نگرانیش کم میشه، با یه احساس ریلکس و خیال راحت و با احساس قدرت و مردانگی بیشتری رابطه رو به دست میگیره، چون با درخواست شما تایید شده. پس خواهشاً خانمای گلمون غرور یا خجالت یا فکرهای ناشی از تابوها رو بذارن کنار و حداقل هر 3 بار رابطه‌ای که دارن 1 بار درخواست از سمت اونا باشه. و اینکه خانم خیالتون راحت، آقای شما پیش خودش هیچ فکری نمیکنه که واو چرا این درخواست میده. اتفاقا برعکس، خیلی تو چشش عزیز میشی و رضایت رو تو چشاش قشنگ میبینی. مورد دوم از خانمایی بگیم که درخواست که نمیدن بماند. وقتی ازشون درخواست میشه خیلی لفتش میدن، پرشویی میکنن. یعنی یه تنه با این رفتاراشون اعتماد به نفس مرد رو زیر پا له میکنن. یه جور طرد شدن دیگه. طرد شدن شاخ و دم داره مگه؟ خیلی براشون سخته. خانمای گل خواهشن در حد چند دقیقه هم که شده خودتون رو جای اونا بذارید. حالا با یه مثال میگم. فکر کنید یه غذا رو که خیلی دلتون میخواد بخورینه و هوس کردی و بعد جوری توی ذهنتونه مزه‌شو هی بالا و پایین میکنید، نمیذارن که بخورید. یعنی غذا جلو چشتونه اما نمیذارن بخورین. چه حالی میشین؟ حال بدیه نه؟ حالا اینکه غذاست، اصلا حسش رو نمیشه با حس وقتی که یه مرد هشهش زده بالا مقایسه بکنی. شما حس خواستن اون غذا رو توی اون صحنه 10 برابر کن، تصورش کن. اون وقت میفهمی که چقدر برای مرد این رفتار شما، این ترشرویی شما، این پس زدن سخته. پس خواهشن اگر ذره‌ای برای شوهرت ارزش و احترام قائلی، اینقدر حالشو خراب نکن، ترشرویی نکن. بلد نیستی درخواست بدی، حداقل وقتی خودش درخواست میده یه جوری رفتار نکن که از خودش متنفر بشه، از درخواستش پشیمون بشه. مورد سوم، حالا اگه از این دست خانم‌ها نیستین و در مقابل درخواست رابطه ترشرویی نمی‌کنی، حواستون به این جای رابطه هم باشه که در حین رابطه کل بار اورگاسم رسیدن شما به دوش مرد نیست. این تصورم غلطه، چون اون مرد نمیتونه ذهن خونی داشته باشه، نمیتونه حدس بزنه که شما با چه حرکتی کیف می‌کنی، با چه لمسی حالی به حولی میشی. پس لطفاً خودت همکاری بکن، نشونش بده، نقطه دلخواهتو دم دستش بذار و بدون که این کار تو هیجان رابطه رو میبره بالا. کلاً همکاری شیرینه نه؟ تو این موردم شیرین تر. مورد چهارم یه تذکر در ادامه نکته قبلی. یه سری از خانم‌ها هم هستن که برعکس دسته قبلی شبیه به مأمور راهنمایی رانندگی، منضبط، سختگیر، بکن نکن زیاد دارن، چپ و راست کردنشون و فرمان بالا پایینشون زیاده. یعنی نه به اون دسته قبلی که هیچی نمیگن، نه به اینا که همچین آدرس میدن که ویز و بلد و گوگل مپ باید بیاد جلوشون لنگ بندازه. یعنی کلاً همه چی به حرف اوناست. مثلا الان نوبت لباسمه، اینو همینقدر بکش بالا، اینو از این بیشتر نده پایین، پای راستتو این ور بذار، سرتو ببر بالاتر، دستتو یه ذره جابجا کن. انگاری آقاه شده یه عروسک کنترلی که فقط داره با دستورات خانم کنترل میشه و حرکاتو انجام میده. و اون موقع است که یه چه غلطی کردم خاصی تو چهره آقاه بیچاره داد میزنه. این یه طرف دیگه، حسی به اون شازده بیچاره هم نمیمونه. اینم یه طرف. مورد پنجم، خانمایی که برعکس مورد قبلی حرف زدن که بماند، آدرس نمیدن که بماند، هیچ پیشنهادی ندارن که بماند، بی حرکت شبیه به یه جسد فقط روی تختن. حالا 100 رحمت به یه جسد، یعنی با یه جسد بخواد رابطه بگیره ها، حداقل اون جسد خودش رو ول کرده. اینا هم بی حرکت و بی واکنشن، هم بدنشون منقبض میکنن، عضلاتشون رو منقبض میکنن و باعث میشن که مرد معذب بشه.
مورد ششم خانمایی که خیلی وسواسگونه بهداشت رو رعایت میکنن. یعنی اونقدر وسواس دارن که شوهر رو دیگه دلزده میکنن. مثلا وسواس به چه صورت؟ مثلا اینکه تا خودش و شوهرش دوش نگرفتن رابطه رو شروع نمیکنن. یا مثلا ملافه روی تخت قبل رابطه یه ملافه دارن، بعد رابطه یه ملافه دارن و اینا رو سخت میگیرن و هی عوض میکنن. نمیگم اینا بده ها، ولی دارم از این دسته میگم که بودن این موارد رو از خود رابطه واجب تر میدونن. یعنی بر فرض مثال دیروزش دوش گرفتن، حالا اونقدر هم کثیفی تو بدنشون نیست، مثلا بوی بدی نیست، حالا شوهر خسته است، بلو شده رو تخت، حوصله دوش گرفتن نداره، اما چون اون حوصله دوش گرفتن نداره خانم رابطه رو کنسل میکنه و موکول میکنه به بعد از اینکه تونست همون بره. یا مثلا یه مورد دیگه این که اونقدر وسواس دارن که به محض اینکه رابطه تموم میشه حتما خودش و آقا باید برن دوش بگیرن، در صورتی که این کار غلطه. بهتره که بعد از اینکه تخلیه تموم شد یه استراحت، یه بغل آروم، یه زمزمه تشکر با هم دیگه داشته باشن. حالا بعدش اگه دوست داشتن برن شستشویی داشته باشن اقدام کنن. و مورد آخرم خانم‌هایی که برعکس گروه قبلی ان، نظافت رو رعایت نمی‌کنن، خوشبو کننده استفاده نمی‌کنن، اصلا اعتقادی به عطر زدن و تحریک مرد ندارن، موها رو هفته یه بار شونه میزنن و وای با حال اون مرد بیچاره‌ای که زنش فوبیای حموم و آب داشته باشه. یه خاطره براتون تعریف کنم. استاد عزیزم دکتر قراداغی این خاطره رو برامون تعریف کرد که میگفتن که یه مراجعه داشتن که خانم فوبیای آب و حموم داشته و خیلی دیر به دیر حموم میرفته و شاید باور نکردنی باشه که ماهی یه بارم به زور حموم میرفته. جالب اینجاست که استاد میگفتن که وقتی این زن و شوهر وارد مطب شدن، اون بوی بدی که از بدن این خانم داشت پخش میشد تمام کارکنای اون مجموعه رو فراری داده بود. اما دکتر میگفت که با اینکه اون خانم این صحنه رو دید بازم زیر بار نمیرفت و رو به صورت همسرش گفته بود که چیه، با اینا هم هماهنگ کردی که این حرکات رو انجام بدن که به من بگن بدنت بو میده؟ یعنی تا این حد که واقعا سخته، واقعا غیر قابل تحمل هستش. خب عزیزای دلم 7 از برجسته ترین شکایت آقایون رو براتون گفتم و حالا اگه دوست دارین بدونین که بجز این اشتباهات که توی اتاق خواب ممکنه مرتکبش بشین، چه اشتباهات جبران ناپذیر دیگه‌ای ممکنه که با رفتاراتون داشته باشین و مرد رو از خودتون و زندگیتون دل سرد بکنید که خدای نکرده اونو به وسوسه خیانت بندازه، حتما این ویدیو رو که 4 نکته خیلی مهم رو توش برات توضیح دادم کلیک کن و ببین که واقعا از واجباته. و اینکه اگر همراه جدیدمونم هستین حتما کانال رو سابسکرایب کنید تا با ویدیوهای بیشتری در خدمتتون باشم و با کمک هم کانالمون رو بزرگ و بزرگتر بکنیم. پس امیدوارم که حتما توی ویدیوی بعدی هم ببینمتون. دوستتون دارم و خدا پشت پناهتون.